علی علیه السلام و کاسب بی‌ادب در ایامی که امیرالموس منین علیه السلام زمامدار کشور اسلام بود، اغلب به سرکشی بازارها میرفت و گاهی به مردم تذکراتی میداد. روزی از بازار خرما فروشان گذر میکرد. دختر بچه‌ای را دید که گریه میکند. ایستاد و علت گریه‌اش را پرسش کرد. او در جواب گفت: آقای من 1 درهم داد خرما بخرم، از این کاسب خریدم به منزل بردم، اما نپسندیدند، حالا آوردم که پس بدهم، کاسب قبول نمی کند. حضرت به کاسب فرمود: این دختر بچه خدمتکار است و از خود اختیار ندارد. شما خرما را بگیر و پولش را برگردان. کاسب از جا حرکت کرد و در مقابل کسبه و رهگذرها با دستش به سینه علی علیه السلام زد که او را از جلوی دکانش رد کند. کسانی که ناظر جریان بودند آمدند و به او گفتند: چه می‌کنی؟ این علی بن ابی طالب علیه السلام است. کاسب خود را باخت و رنگش زرد شد و فوراً خرمای دختر بچه را گرفت و پولش را داد. سپس به حضرت عرض کرد: ای امیرالموس منین علیه السلام، از من راضی باش و مرا ببخش. حضرت فرمود: چیزی که مرا از تو راضی می کند این است که روش خود را اصلاح کنی و رعایت اخلاق و ادب را بنمایی.